17 سال تمام بود که هیچ کسی سراغم نیومده بود، تا اینکه یه روز یه بسته بینامو نشون به دستم رسید. نه اسم فرستنده‌ای داشت، نه حتی آدرسی. داخلش فقط یه آلبوم قدیمی بود، پر از عکسای پدرم و یه زن جوون که هیچ وقت ندیده بودمش. سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. امیدوارم هر کجای این کره خاکی هستید تندرستیتون برقرار باشه و حال دلتون عالی. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر، و امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت مهیج هما رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم افتخار بدید و با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده دوست داشتنیمون باشید. اگه موافقید بریم با هم بشنویم. گیج و منگ نگاهی به اطراف انداختم. سرمای خشک بهمن ماه حالم رو بدتر کرده بود. توی مسیر پیاده رو بودم که تا چشم کار میکرد خیابون بود و هیچ خونه و مغازه اون اطراف نبود. کمی فکر کردم تا به یاد بیارم از چه مسیری به اینجا رسیدم. اما اونقدر گریه کرده بودم و تو فکر و خیالاتم غرق بودم که هیچی یادم نبود. به اجبار به سمت نیمکتی رفتم تا بشینم و کمی خستگی در کنم. با خودم گفتم نیم ساعتی استراحت میکنم و بعدش میرم توی یکی از کوچه ها. بالاخره یه جا میتونم یه نفر رو پیدا کنم و از تلفنش استفاده کنم و به هانیه خبر بدم. چون تنها شماره‌ای که حفظم بود شماره خونه مادرم بود. تازه نفسم داشت سر جاش میومد که حس کردم ماشینی پشت سرم توقف کرد. به عقب که برگشتم دیدم جوونی پشت فرمون ماشین بزرگی نشسته. با دیدن من شیشه رو پایین داد و لبخندی زد و چیزی به عربی گفت. بی‌حوصله قلولند کنان گفتم خدا رو شکر زبونتو نمیفهمم مردک. اینو که گفتم یه دفعه مرد جوون با لهجه خیلی بدی به ایرانی گفت ایرانی تو؟ او منم مادرم ایرانیه. بعدم ماشینشو پارک کرد و ازش پیاده شد و با سرخوشی به هم نزدیک شد. دست دراز کرد سمتم و با غرور گفت اسمم ابراهیمه. نگاه بعدی بهش انداختم و گفتم برو رد کارت، من حوصله مزاحم ندارم. نشست کنارم و دستشو از پشت گذاشت روی تکیهگاه نیمکت و صمیمانه گفت سخت نگیر دختر جون، بیا بریم با من، بهت خوش میگذره. نگاهی به اطراف انداختم. تو اون باد و سرما کمتر کسی به سرش میزد پیاده روی کنه و فقط هر از گاهی ماشینی با سرعت از کنارمون رد میشد. کیفمو برداشتم و خواستم مسیری که اومده بودم و برگردم که مرد جوون از پشت بازومو گرفت و منو به سمت خودش کشون. وحشت‌زده تقلا کردم از دستش خلاص بشم، اما قدرتش خیلی بیشتر از من بود. یه لباس عربی بلند کرم رنگم تنش بود و هیکل درشتی داشت. البته که اونجا اکثر مردا درشت هیکل بودن. منو به خودش چسبوند و با صدای خفه‌ای زیر گوشم گفت خوشگلی، نمیتونم از خیرت بگذرم. با این حرفش و اینکه منو به خودش چسبونده بود اونقدر حالم بد شده بود که حس می‌کردم هر لحظه ممکنه از حال برم. با آرنج ضربه‌ای به پهلو زدم، اما حتی ذره عقب نرفت. محکم دستشو دور تنم پیچیده بود و منو به خودش چسبونده بود. لحظه به لحظه حالم داشت بدتر میشد. حس می‌کردم دل و رودم داره میاد تو حلقم و درست لحظه‌ای که مرد منو برگردون و داشت صورتشو به صورتم نزدیک می‌کرد، اوق زدم و هرچی خاله به زور به خوردم داده بود و روش برگردوندم. مرد با حالت چندش و وحشت عقب رفت. مدام با دستش سعی می‌کرد بالا آوردن منو روی گردن و صورتش پاک کنه و به عربی داشت بد و بیراه بارم می‌کرد. حالم بد بود، اما از فرصت استفاده کردم و با همون حال بدم به سمت مسیری که حدس می‌زدم منو به همون خیابون شلوغ برمیگردونه دویدم. تمام ترسم از این بود که اون مرد دنبالم بیاد. اما وقتی چند دقیقه گذشت و دیدم کسی تعقیبم نمی‌کنه خیالم راحت شد. از آب سردکنی که تو خیابون بود کمی آب خوردم و نگاهی به اطراف انداختم. چند تا مغازه اطرافم بودن. بدون فکر وارد سبزی فروشی شدم و سعی کردم با ایما و اشاره به مردی که پشت دخل بود بفهمونم نیاز به تلفن دارم. بعدم چند دینار از کیفم در آوردم و گذاشتم جلوش، چون میدونستم هزینه تماس با ایران بالاست. مرد خواست تلفن مغازش رو بهم بده، اما میدونستم صفر خطای خونگی قفله و نمیتونم با ایران تماس بگیرم. دوباره بهش اشاره کردم موبایل میخوام و چند بار کلمه موبایل رو بردم تا بالاخره فهمید و گوشیشو بهم داد. هنوز کامل شماره نگرفته بودم که صدایی از پشت سرم به گوشم رسید. صدای دو زن که داشتن فارسی حرف میزدن. حس عجیبی داشتم، انگار وسط چند صد غریبه آشنایی رو دیده باشم. با شوق به سمتشون رفتم و گفتم
شما ایرانی هستید؟ زن جوان‌تر لبخندی زد. آره، از حرف زدنمون مشخص نیست. موبایل فروشنده رو بهش پس دادم. راستش دلم نمیخواست از راه دور هانیه رو نگران کنم. به حد کافی خودش الواپس سلمان بود و به خیالش من جان پیش خواهرش ام بود. نمیخواستم ناراحتش کنم و دل نگرون. واسه همین مکسی کردم و گفتم من راه خونه رو گم کردم. اینجا مهمونم. راستش آدرس رو زبونی بلدم. اما نمیدونم از چه مسیری باید برم. زن مسن‌تر که عبای مشکی بلندی پوشیده بود نگاهی به ساعتش انداخت و گفت اگه همین حوالی باشه میتونیم برسونیمت. سری آدرس و زبونی بهشون گفتم. خدا رو شکر انگار زیادم از خونه دور نشده بودم. چون سوار ماشینشون که شدم کمتر از 10 دقیقه بعد تو کوچه خونه خاله صدیقه بودم. از دور ماشین حسام رو دیدم و خودش که دم در ایستاده بود و اطرافو میپایید. از زنا تشکر کردم و از ماشین پیاده شدم. هرگز دلم نمیخواست با این مرد خودخواه هم کلام بشم. واسه همین سرمو پایین انداختم و خواستم زنگ در رو بزنم که حسام مانعم شد. معلوم هست کجایی؟ نمیگی میری گم و گور میشی یه بلای سرت میارن؟ با حرص گفتم برو کنار میخوام برم تو. به مادرم حرفی نمیزنی یا بفهمم خبرچینی کردی من میدونم و تو در مورد ازدواجم از طرف خودت حرف میزنی یا منصرفش میکنی. نمیخوام دیگه در مورد این ماجرا حرفی بشنوم. من خودم دوست دختر دارم. میخوام باهاش ازدواج کنم. مادرم هم از وقتی چشمش به تو افتاده پدر منو در آورده. با کیف ضربه‌ای به کتفش زدم و با خشم و عصبانیت گفتم دور بر ندار آقا. من حاضر نمیشم حتی جسم بیجونم رو روی دوش تو بندازن. چه رسد به این که بخوام با آدم خودخواه عین تو ازدواج کنم. اصلا تو چی با خودت فکر کردی؟ تو چی داری که من بخوام زنت بشم؟ یه آدم خودخواه از خودرازی که حال آدمو به هم میزنی. مادر منو از سر راه نیورده که به هر بی‌لیاقتی مثل تو بده. بعد حرف زده بودم باهاش. اونقدر بعد که حسام از شدت خشم قرمز شده بود. اما حقش بود. اجازه نداشت دهنشو باز کنه و با منی که هیچ کاری به کارش نداشتم اینجوری حرف بزنه. مادرش بهش اصرار کرده بود. من این وسط چیکاره بودم؟ نه تو اون مدت روی خوشی بهش نشون داده بودم، نه لوندی کرده بودم، نه حتی عین یه دختر خاله پسر خاله معمولی باهاش رفتار کرده بودم. چی دیده بود که به خودش اجازه میداد اینطور با هم حرف بزنه؟ با هر زنگ در رو زدم. دلم نمیخواستی که چشمم به این آدم از خودرازی بیفته. انگار من براش دعوتنامه فرستاده بودم که انقدر خودشو تحویل میگرفت. وارد خونه که شدم، خاله صدیقه پریشون حال بود. مشخص بود حسابی گریه کرده. با نگرانی گفتم خاله جون چیزی شده؟ سری خودشو جمع و جور کرد و گفت نه عزیزم، یکم دلم گرفته. دلتنگ دخترا بودم. نمیدونم چرا حس میکردم دروغ میگه. کمی بهش پیله کردم. اما خب حرف خاصی نزد. مدام میگفت دلم تنگ دختراست. حتی همون دخترش که کویت زندگی میکردم خیلی بهش سر نمیزد. پرستار یه بیمارستان خصوصی بود و خاله میگفت سرش حسابی شلوغه. و فقط آخر هفته ها در حد یه شب نشینی 1 ساعته با شوهرش می اومد و به بهونه خستگی و جمع کردن خونه سری برمیگشتن خونه‌شون هم از خونه خاله اینا خیلی دور بود و همین بهونه‌ای بود تا کمتر بهش سر بزنن. اون شب هرچی خاله تلاش کرد با هانیه تماس بگیره موفق نشد. میگفت خطش در دسترس نیست و احتمالاً خسته بوده و خوابیده. فردای اون روز زودتر از همیشه از خواب بیدار شدم. از پله‌ها که پایین رفتم صدای خاله به گوشم رسید که با گریه داشت با کسی حرف میزد. بی اختیار روی پله‌ها ثابت موندم و گوشمو تیز کردم. الهی قربونت برم. نکن اینجوری با خودت. نابود کردی خودت رو. مرگ حق عزیزم. خدا رو شکر کن نموند و بیشتر از این زجر نکشید. خدا رحمتش کنه. اونم راضی نیست انقدر خودت رو عذاب بدی. دلشوره افتاد به جونم. حدس می‌زدم هانیه پشت خط باشه. با قدمای سوس به سمت سالن رفتم. خاله با دیدنم سری حرفشو خورد و گفت بهت زنگ میزنم ندا جان. ندا اسم دخترش بود. تلفن رو که قطع کرد لبخندی زد و گفت چقدر زود بیدار شدی عزیزم. با صدای گرفته‌ای گفتم هانیه بود. آقا سلمان طوری شده. خاله لب گزید و با غصه سری تکون داد که بی اختیار اشک نشست روی گونم. با سلمان برخورد زیادی نداشتم اما براش احترام خاصی قائل بودم و دوستش داشتم. میدونستم هانیه بدون سلمان دووم نمیاره. میدونستم دین و دنیاش سلمانه. با حال خراب روی مبل نشستم و گفتم کی؟ چطوری؟ خاله سرشو انداخت پایین. دیروز ایمان به هم زنگ زد. شب قبلش تو بیمارستان فوت کرده بود. هانیه تنها پیشش بوده. خبر فوتش رو که میشنوه حالش بد میشه. وضعیت قلبش رو که خودت میدونی.
خواست خدا بوده که تو بیمارستان سکته کرده و زود به دادش رسیدن. امروز به سختی ایمان تونست تلفن ببره تا 2 کلمه باهاش حرف بزنم و این دل بی صاحبم آروم بگیره. میخواستم اگر حالش بهتر نشد بفرستمت بری پیشش. گریه شدت گرفت و ادامه داد: دیگه جز تو کسی رو نداره خواهرم. از اول جوونی 1000 جور بلا سرش اومده. تمام سختی‌ها رو به خاطر سلمان تحمل کرد. اما خدا سلمانش رو هم ازش گرفت. با صدای بلند زدم زیر گریه. عمیقاً دلم واسه مادرم میسوخت. نگرانش بودم. میترسیدم در نبود سلمان بلایی سر خودش بیاره. بارها گفته بود سلمان تنها امید من برای ادامه زندگی بوده. گفته بود بعد از اینکه پدرت خبر فوت تو رو بهم داد، اگر سلمان نبود یه روزم دووم نمی آوردم. و حالا مردی که سالها عاشقانه دوستش داشت رو از دست داده بود. چند دقیقه تو حال خودمون بودیم که صدای باز شدن در سالن باعث شد خاله به سختی جلوی گریه‌اش رو بگیره. انتظار دیدن هر کسی رو داشتم الا حسام. با دیدن ما تو اون حال و روز با تعجب گفت: چی شده؟ کسی طوری شده؟ خاله مختصر ماجرا رو واسش گفت. حسام تسلیت گفت و رو به مادرش گفت: حالا میخواید چیکار کنید؟ به سختی جلوی گرگمو گرفتم و با اطمینان گفتم: میخوام برگردم ایران. نمیخوام تو این شرایط مادرمو تنها بذارم. خاله اخ میکرد. اتفاقاً هانیه زنگ زده بود تا سفارش تو رو به من بکنه. اصرار داشت تو چیزی از ماجرا نفهمی و اگرم فهمیدی هرگز بر نگردی ایران. میگه الان که سلمان نیست ابوذر و رقیه دیگه هیچ مانعی برای آزار دادن تو هانیه ندارن. میترسه بری و بلایی سرت بیارن. باهاش حرف زدم. قول داده از بیمارستان که مرخص شد خودش بیاد اینجا. همین امروز با آقای حسام میگم برای ویزاش اقدام کنه. آشنا داره اینجا. میتونه یه هفته‌ای ویزاشو جور کنه. هانیه که بیاد خیال منم راحت تره. با غصه گفتم: اون الان به من نیاز داره. نه جونم. ایمان هست. لیلا نامزدشم هست. میگفت خانواده لیلا یه لحظه هم تنهاشون نذاشتن. تو نگران هانیه نباش. هانیه روزای سخت‌تر از این رو هم پشت سر گذاشته. اگر اون روزا به امید عشق سلمان سر پا بوده، الانم به امید عشقی که به تو داره سر پا میمونه. با غصه سر تکون دادم و راهی اتاقم شدم. بی‌طاقت بودم. دلم می‌خواست زودتر هانیه رو ببینم. دلم می‌خواست یه بار بهش بگم مامان. میدونستم چقدر دوست داره مامان صداش کنم. اما نمی‌خواست منو تحت فشار بذاره. میترسیدم اون رو هم از دست بدم. منی که از بچگی بارها و بارها آدمای عزیز زندگیم رو از دست داده بودم، حالا عجیب بابت از دست دادن مادرم ترسیده بودم. 2 روز بعد به سختی تونستم با هانیه تماس بگیرم. ایمان میگفت اجازه نداره موبایل رو ببره تو اتاق هانیه و باید منتظر بمونم ترخیص بشه. روز 3 فوت سلمان بود که هانیه از بیمارستان مرخص شد. ایمان میگفت سلمان رو در نبودنش به خاک سپردیم. میگفت اگر هانیه موقع خاک سپاری میومد قطعاً قلبش طاقت نمی آورد. 1000 بار سفارشش رو به ایمان کرده بودم و ازش خواسته بودم چشم از هانیه بر نداره. هانیه پشت تلفن فقط گریه میکرد. از تنهاییاش میگفت. از ترساش. از اینکه نتونه بدون سلمانش دووم بیاره. میگفت از دنیای بدون سلمان میترسم. میگفت از وقتی خودم رو شناختم سلمان همیشه بوده. حتی چند سالی که همه میگفتن شهید شده من شک نداشتم زنده است و به امید دوباره دیدنش سر پا بودم. کلی باهاش حرف زدم. دلداریش دادم. ازش خواستم به خاطر من قوی باشه. بهش گفتم بهش نیاز دارم. بیشتر از هر وقت دیگه‌ای تو زندگیم به حضورش نیاز دارم و هانیه هر چند برش سخت بود اما قول داد سر پا بمونه. میگفت تا تو رو سر و سامون ندم سر پا میمونم. بعدش دعا کن بمیرم و برم پیش سلمان. خیلی نگرانش بودم. میترسیدم بلایی سرش بیاد. اصرار داشتم به برگشتنم به ایران. اما هم هانیه مخالف بود، هم خاله اجازه نمیداد. بعد از یه هفته وقتی شوهر خاله گفت ویزای هانیه حاضره، کمی خیالم راحت شد. باهاش تماس گرفتم و ازش خواهش کردم حالا که مراسم 7 سلمان تموم شده، لااقل تا قبل از مراسم 40 بیاد کویت. تو کمی دل منم آروم بگیره و هانیه هر چند حال و حوصله سفر رو نداشت، اما وقتی تهدیدش کردم که اگر نیاد به هر طریقی شده خودم میام ایران، راضی شد تا براش بلیط بگیریم. اواسط اسفند ماه بود که هانیه بالاخره رسید کویت. وقتی تو فرودگاه از دور دیدمش، واسه لحظه‌ای حس کردم بدنم یخ کرد و فشارم افتاد. به شدت لاغر شده بود. دیگه خبری از اون صورت درخشان و لبای خندونش نبود. غم عمیقی تو چشماش بود که هر کسی با دیدنش متوجهش میشد. با بغض به سمتش دویدم و محکم بغلش کردم. انگار غم نبود سلمان سالها پیرش کرده بود.
اونقدر پیر که حتی توانی برای در آغوش گرفتن منم نداشت. دستای نحیف و لاغرش رو دور کمرم حلقه زد و با صدای بلندی زد زیر گریه. خاله صدیقه و ندا دخترش سراسیمه نزدیک شدن. به سختی منو از هانیه جدا کردن. خاله محکم هانیه رو بغل کرد و با غصه گفت: دردت به جونم، نکن خواهر. مرگ من نکن اینجوری با خودت. به خدا روح اون خدا بیامرزم در عذابه. ببین چه حال و روزی واسه خودت ساختی. فکر کردی اون به عذاب تو راضیه؟ بعد از کلی دلداری دادم بالاخره هانیه کمی آروم شد. چمدون کوچیکش رو تحویل گرفتیم و به سمت ماشین خاله رفتیم. کل مسیر هانیه در سکوت خیره بود به خیابون. به شدت نگرانش بودم. راستش نگران خودمم بودم. میترسیدم آخرین پناه زندگیم رو هم از دست بدم. خاله اتاق کنار منو واسه هانیه حاضر کرده بود. هانیه که حتی توان بالا رفتن از پله ها رو نداشت. با غصه زیر بازوشو گرفتم و کمکش کردم بره بالا. وارد که شدیم شالشو از سرش کشید و لبه تخت نشست. جلوش زانو زدم. دستای سردشو گرفتم و با حالی خراب گفتم: جون من انقدر خودتو عذاب نده. یادت رفته آقا سلمان حتی دوست نداشت اشک تو رو ببینه؟ آهی کشید و گفت: چرا زندگی با من سر جنگ داره؟ چرا تا میام کمی رنگ خوشی ببینم همه چیز رو سرم آوار میکنه؟ من نمیتونم هاما جان. تو دنیایی که سلمان نباشه نمیتونم زندگی کنم. دلم خوش بود به بودنش. با وجود بیماری سختش، با وجود دردی که میکشید، ولی دلم خوش بود به همون لبخندای بیجونش. بارها به هم التماس میکرد، میگفت هانیه حلالم کن تا راحت برم. اما من میگفتم نه. بهش میگفتم حق نداری تنهام بذاری. سالها جنگیدم. 100 تا دکتر مختلف بردمش تا حتی اگر شده یه روز بیشتر کنارم باشه. روز و شب دعا میکردم و نذر و نیاز که من زودتر بمیرم. اما خدا اینو هم واسم زیاد دید. کل زندگیم به عذاب و از دست دادن گذشت. درست وقتی که حالم داشت بهتر میشد، خدا عزیزترینم رو ازم گرفت. بوسه‌ای به دستش زدم و گفتم: من عزیزت نیستم. به خاطر منم که شده انقدر خودتو عذاب نده. من جز تو هیچ کسی رو ندارم. اگر از دستت بدم دنیام زیر و رو میشه. منو تو این دنیای ترسناک تنها نذار. آهی کشید و روی تخت دراز کشید. خیره شد به سقف و با صدای بغض‌آلود گفت: اگه اون سکته منو از پا در نیورد، اگه با وجود این غم عمیق قلبم هنوز داره میتپه، دلیلش تویی هما جان. تویی که میدونم اگر نباشم بیکس و تنها میشی. ازت یه چیزی میخوام در مورد این موضوع با هیچ کسی، حتی خالت صحبت نکنی. قبل از 40 سلمان میخوام با هم برگردی ایران. دور از چشم همه یه سفر کوتاه میریم ایران. اونجا تموم داراییم رو به نامت میزنم. اما هیچ کسی نباید از این ماجرا با خبر بشه. سلمان تموم ارثیه پدریش رو وقتی زنده بود به نام من زد. منم میخواستم بخش زیادیش رو به خیریه ببخشم، چون فکر میکردم وارثی ندارم. البته یه بخشش هم واسه ایمان بود. اما الان تو هستی. تو تنها وارث منی و من نمیخوام بعد از من برای رسیدن به اون اموال به درد سر بیفتی. به ایمان هم به اندازه‌ای که بتونه زندگی خوب و عالی داشته باشه بخشیدم. به اندازه کافی به خیریه و بهزیستی هم کمک کردم. باقیش مال توئه. 2 تا خونه تو اهواز و چند تا مغازه و 2 تا زمین و مقدار زیادی طلا و مقداری هم پول نقد که برات حساب باز میکنم و میریزم به حسابت. منتها میخوام جفت خونه ها رو بفروشم. میخوام جایی زندگی کنی که کسی ازت آدرسی نداشته باشه. مخصوصا اون ابوذر و رقیه از خدا بی خبر که وقتی بفهمن من نیستم سعی میکنن آزارت بدن. قطعا بعد از من خیلی تلاش میکنن بهت نزدیک بشن. آزارت بدن یا از هر راهی توجهت رو جلب کنن تا این ثروت رو به دست بیارن. واسه همین نمیخوام کسی از آدرس اون خونه ها خبر داشته باشه. البته به جز ایمان. به تنها کسی که میتونی بعد از من اعتماد کنی اونه هما. دقت کن. نه خواهرم، نه بچه‌هاش، نه هیچ کس دیگه‌ای. فقط و فقط ایمان. بهش وکالت دادم جفت خونه ها رو بفروشه. یا آپارتمان توی منطقه خوب با متراژ بالا بخره و با باقی پول یه خونه خوب تو شیراز بخره. حتی اگر بخوای برگردی پیش خانواده پدریت، میگم تو شهر اونا برات خونه بخره. هر چی تو بخوای. از این به بعد مالک تمام اون اموال تویی. اش نشست روی گونم. من دلم محبت مادر رو نمیخواست. اما هانی یه جوری حرف میزد که انگار قرار بود زبونم لال بمیره. من در نبوده اون هانیه باید چی کار میکردم؟ اصلا اون مال اموال به چه درد من میخورد وقتی مادرم نبود؟ با غصه گفتم: من مال اموال تو نمیخوام. من بودنت رو میخوام. حمایتت رو میخوام.
بدون تو اون اموال به چه درد من میخوره؟ دستی کشید به صورتم و با لبخند محزونی خیره شد تو چشمام. من هستم عزیز جونم. تا جایی که این قلب همراهیم کنه کنارتم. من هرگز دوست ندارم تنها دخترم رو تنها بذارم. اما روزگار بدجور با ما سر ناسازگاری داره عزیزکم. معلوم نیست من بتونم همیشه کنارت باشم. واسه همین میخوام خیالم بابت تو و آیندت راحت باشه. حرفامو فراموش نکن هما. هیچ وقت به کسی جز ایمان اعتماد نکن. هر مشکلی برات پیش اومد فقط و فقط از ایمان کمک بخواه. در حالی که اشکم سرازیر شده بود گفتم یعنی به خاله صدیقه اعتماد نداری؟ مکسی کرد و گفت نمیدونم. من سالها از صدیقه دور بودم. نمیدونم چقدر میتونم بهش اعتماد کنم. روزگار به هم یاد داده حتی نزدیکترین آدما میتونن بدترین ضربه ها رو به آدم بزنن. واسه همین اصرار دارم این حرفا بین خودمون بمونه و کسی از این ماجراها با خبر نشه. بهم قول بده هما. سری تکون دادم و گفتم چشم مامان. سخت بود گفتن این کلمه. واسه منی که سالها مادر نداشتم سخت بود کسی رو مادر خطاب کنم. اما هانیه لیاقت این کلمه رو داشت. وقتی بهش گفتم مامان اشک تو چشمش جمع شد. دست دور گردنم انداخت و محکم بغلم کرد. وسط زیر گریه و بین گریه نالید. سالها تو حسرت شنیدن این کلمه سوختم. سالها حسرت خوردم که چرا از خودم و عشقم و زندگیم نگذشتم تا کنار بچم باشم. سالها عذاب وجدان داشتم و نمیتونستم راحت زندگی کنم. هر بلایی سرم میومد به خیالم تاوان تنها گذاشتن بچم بود. چه خوبه که هستی اوما، که کنارمی، که انقدر مهربون و خانومی. اگر نبودی من لحظه‌ای دووم نمی آوردم. چند ساعتی کنارش نشستم. برام از دوران عاشقیش میگفت، از محبت‌های ناب سلمان، از اینکه دوست داره منم همچین عشقی رو تجربه کنم. منم ته دلم میخواست که واسم از مجید بگه، از زندگیش با اون، از روز تولد من. اما میدونستم یادآوری خاطرات تلخ گذشته حالش رو بد میکنه. واسه همین گذاشتم هرچی دلش میخواد بگه و کمی بار دلش رو سبک کنه. بودن خونه خاله واسه هانیه خیلی خوب بود. خاله صدیقه سعی میکرد دور تنها خواهرش رو شلوغ کنه و اجازه نده هانیه تنها باشه و به غم و غصه هاش فکر کنه. برای هر روز برنامه‌ای داشت. یه روز میرفتیم بازار، یه روز ساحل، یه روز پارک و یه روز رستوران. حتی یه بار سری به باشگاهی که حسام توش کار میکردم زدیم. من تا اون روز فکر میکردم حسام مربی باشگاهه. اما وقتی سری به باشگاه زدیم متوجه شدم مدیر داخلی و یکی از سرمایه‌دارای اصلی باشگاه بزرگیه که شامل چندین استخر هم میشد. حسامم رابطه خوبی با هانیه داشت. با اینکه از نظر خودم چشم دیدن منو نداشت، اما 2-3 روز یه بار به دیدن هانیه میومد. انگار حساب هانیه از من سوا بود. سعی میکرد سر حرفو باهاش باز کنه و سرشو گرم کنه تا کمتر در غم نبود سلمان اشک بریزه. بعد از 2 هفته هانیه تصمیم به برگشت گرفت، اما تو همون مدتی که اونجا بود با کمک شوهر خالم و خرج کردن مقدار هنگفتی پول تونسته بود ویزای منو از ویزای توریستی و 3 ماهه به ویزای دائم تبدیل کنه. و دیگه خیالش راحت بود که اگر روزی منو تنها گذاشت من کسی رو دارم که بهش پناه ببرم. هرچند هنوزم معتقد بود به کسی جز ایمان نباید اعتماد کنه، اما میگفت اگر روزی احساس کردی جایی تو کشور خودت نداری و از دست ابوذر و رقیه در امان نیستی، صدیقه میتونه عین یه مادر ازت مراقبت کنه و کنارت باشه. اواخر اسفند ما با وجود اصرار خاله واسه موندنمون راهی ایران شدیم. دقیقاً 2-3 روز قبل از مراسم 40، در حالی که ایمان به اقوام سلمان گفته بود به خاطر حال بد هانیه و رفتنش از ایران مراسم 40 برگزار نمیشه. ایمان اومد دنبالمون و ما رو با آپارتمان جدیدی که واسمون خریده بود برد. طبقه 4 یه ساختمون نوساز که تمام طبقاتش 2 واحدی بود و طبقه 4 یعنی آخرین طبقه یه واحد 300 متری لوکس و قشنگ. هنوز وسیله خاصی تو آپارتمان نبود، اما تمیز و مرتب بود. هانیه میگفت خود ایمانم یکی از واحدهای کوچکتر طبقه 3 رو خریده و قراره بعد از ازدواج با لیلا اونجا ساکن بشن. میگفت اینجوری خیالم راحت تره که ایمان حواسش به تو هست اگر من نبودم. آپارتمان شیکی بود. هانیه میگفت دلم نمیخواد هیچ کدوم از وسایل خونه قبلی رو بیارم اینجا. واسه همین همه رو فروختم و تو همین مدتی که ایران هستیم میخوام وسایل جدید بگیرم. بعد از انتخاب اتاق و جا دادن وسایل شخصی و استراحتی کوتاه با اصرار هانیه رفتیم محضری که آشنا داشت. تمام کارای انتقال اسناد رو مصطفی انجام داده بود و فقط لازم بود چند تا امضا من بزنم.
بعد از اتمام کار همراه ایمان و هانیه نهار رو بیرون خوردیم و برگشتیم تو خونه. توی سالن خونه فقط یه دست مبل راحتی بود. ایمان روی مبل تک نفره نشست و خیره شد به هانیه. مشخص بود به شدت نگرانشه. بعد از سکوتی کوتاه بالاخره گفت: بهم نگفتی شیراز خونه بخرم یا شهر پدری هما؟ هانیه اشاره‌ای به من کرد. هرچی هما جان بگه. اگه بخواد پیش خانواده پدریش باشه اونجا. اگرم نه شیراز. کمی فکر کردم و گفتم من دل خوشی از خانواده پدریم ندارم. اما خب تو اون شهر بزرگ شدم. همه جای اون شهر رو میشناسم. اگر اونجا باشه برام بهتر از شیرازه. فقط جایی دور از محله خانواده پدریم. هانیه سرش رو به پشتی مبل تکیه داد و با خستگی گفت: در مورد منطقه‌اش خودت با ایمان صحبت کن. ایمان، اگر خودت نمیتونی بری مصطفی رو بفرست. ولی تأکید کن یه محله خوب و یه ساختمون نوساز خونه بگیره. همسایه‌هاش خیلی مهمن. سعی کنه ساختمونی باشه که کل همسایه‌ها مالک باشن. اینجوری خیال منم راحت تره. الانم من خیلی خستم. پول ریختم به حسابت ایمان. برید با هما و لیلا کمی واسه خونه خرید کنید. ایمان چشم میگفت و از جا بلند شد. منم خسته بودم. اما هانی اصرار داشت این کارا سریعتر انجام بشه و برگردیم کویت. میگفت خیالم بابت تو راحت نیست. میترسم خانواده جمیل دوباره نقشه‌ای بکشن و بلایی سرت بیارن. دوش مختصری گرفتم و لباس عوض کردم و همراه ایمان و لیلا به سمت بازار رفتیم و بعد از خرید فرش و مبل و تخت خواب با سپردن خرید وسایل برقی به برادر لیلا که تو بازار لوازم خونه آشنا داشت برگشتیم خونه. قرار شد لوازم آشپزخونه رو هم در حدی که نیازمون رفع بشه بگیریم. خسته از روز پرکار و شلوغی که داشتیم برگشتیم خونه. ایمان نامزدش رو جلوی در خونه پیاده کرد و از من خواست برم جلو بشینم. راستش دیگه هیچ حسی به ایمان نداشتم. انگار اون علاقه از سر هیجان و محبت‌های ایمان بود. حالا که مدت‌ها ازش دور شده بودم و بعدم که برگشته بودم می‌دیدم خودش و لیلا چقدر زندگی خوبی دارن، حتی یه ثانیه هم نمیتونستم بهش فکر کنم. روی صندلی جلو جا خوش کردم و سرم رو به پشتی صندلی تکیه دادم که ایمان گلویی صاف کرد و گفت: اگه خسته نیستی باهات حرف دارم. چشم باز کردم و نگاش کردم. حس می‌کردم پریشونه. انگار چیزی می‌خواست بگه که تو گفتنش تردید داشت. دستی به صورتش کشید و بعد از سکوتی نسبتاً کوتاه گفت: در مورد هانی است. من خیلی نگرانشم هما. پزشکش آخرین بار اصلا حرفای خوبی بهمون نزد. راستش نمیدونم چقدر از مشکل قلبی مادرت خبر داری. هانی بعد از فوت سلمان سکته بدی کرد و اونجا بود که دکتر متوجه شد 70% از کارای قلبش رو از دست داده. الان زنده موندنش معجزه بود. براش باتری گذاشتن و باید از هیجان و اضطراب دور باشه. رژیم غذایی خاص خودش رو داره و هیچ چیزی به اندازه اضطراب نمیتونه قلبش رو به مشکل بندازه. وحشت زده از چیزی که شنیده بودم گفتم: چی؟ باتری گذاشتن؟ چطور کسی به من نگفته؟ کلافه سر تکون داد. نمیدونم. هانیه نمیخواست نگرانت کنه. ازم قول گرفت بهت نگم. اما نتونستم اینو ازت مخفی کنم. باید بدونی حالش چقدر خرابه. باید بدونی یه خبر بد. یه هیجان دیگه ممکنه از پادرش بیاره. رژیم غذاییش باید به شدت رعایت بشه. چربی، نمک، سرخ کردنی، گوشت قرمز واسش ممنوعه. ورزش و دویدن و زیاد راه رفتن و خیلی چیزای دیگه واسش ممنوعه. لیست همه رو از پزشکش گرفتم. برات میارم ببینی که حواستو جمع کنی. هانی اصرار داره باهات برگرده کویت. واسه همین میخوام خیالم راحت باشه که یکی هواشو داره. از حالش خبر داره و کنارشه. حتی سفر با هواپیما هم براش خطرناک بود. منتها حریفش نشدم. با شنیدن این حرفا اش نشست روی گونم. میدونستم حالش بده. میدونستم سکته کرده. اما نمیدونستم که قلبش اونقدر لاجون شده که مجبور شدم باتری توش کار بذارم. ترس نبودن هانیه، ترس تنها موندنم بین آدمایی که هیچ اعتمادی بهشون نداشتم داشت منو دیوونه میکرد. ایمان که حال خرابمو دید با ملایمت گفت: باید قوی باشی هما. باید قوی باشی و تکیه‌گاه هانیه بشی. خودت خوب میدونی هانیه تو زندگیش چقدر سختی کشیده. درست زمانی که میخواست و سلمان رو کنار هم داشته باشه، سلمانو از دست داد. الانم جز تو کسی رو نداره. سری تکون دادم و گفتم: اگر تنها بذاره من خیلی بی کس و تنها میشم ایمان. من تو این دنیا فقط اونو دارم. ایمان با محبت دستمو گرفت و گفت: منم هستم هما. اینه برادرت. هر وقت بخوای هر مشکلی داشته باشی من تا پای جونم کنارتم. من کم دین ندارم به هانی و سلمانی که واسم پدری و مادری کردن.
الان با بودن کنار تو ذره از دینی که به گردنم هستم سبک نمیشه. میخوام اینو بدونی هما. میخوام اینو بدونی که تو هر شرایطی میتونی به من اعتماد کنی. من هر لحظه کنارتم و تنهات نمیذارم. حتی اگر ازت کیلومترها دور باشم. لبخندی زدم و نفس راحتی کشیدم. انگار باری از روی دوشم برداشته شد. همین که گفت من عین برادرتم، از ته قلبم به حرفش ایمان آوردم. ایمان واقعا عین یه برادر بود. یه هفته طول کشید تا وسایل خونه تکمیل شد. اونقدر با لیلا بازار رو زیر رو کرده بودیم که حسابی هر دو خسته شده بودیم. مصطفی هم رفته بود شهر پدریمو، تو منطقه‌ای که خودم بهش گفته بودم یه آپارتمان بزرگ نوساز خریده بود و با وکالتی که از من داشت سند رو به نام من زده بود. از آدرس اون خونه جز من و هانیه و ایمان و خود مصطفی هیچ کسی خبر نداشت. هانیه میگفت تحت هیچ شرایطی نمیخوام کسی از جای اون خونه با خبر باشه یا حتی کسی بدونه تو توی اون شهر خونه داری. منم مخالفتی باهاش نمیکردم. یعنی از وقتی فهمیده بودم باتری تو قلبشه سعی میکردم روی حرفش ابداً حرف نزنم و درگیر هیجان و اضطرابش نکنم. 10 روز بعد از انجام کارامون بلیط گرفتیم برای برگشت به کویت. هانیه میگفت الان که سلمان تو این شهر نیست دلم میخواد پیش خواهرم باشم. میگفت واسه این که مزاحم صدیقه و زندگیش نباشیم مدتی که گذشت دنبال خونه میگردیم و مستقل میشیم. حسام و خاله اومده بودن استقبالمون. حسام این بار رفتار آرومتری با من داشت و وقتی داشتیم ساکا رو عقب ماشین جا میدادیم گلویی صاف کرد و گفت هما، میخواستم ازت معذرت خواهی کنم بابت رفتارای غلط گذشتم. راستش تحت فشار مادرم بودم و به اشتباه سرتو خالی کردم. اگر موافق باشی فردا بریم بیرون جبران رفتار اشتباهم. بی تفاوت گفتم مهم نیست. عادت ندارم کینه کسی رو به دل بگیرم. راستش این روزا میخوام بیشتر حواسم به مادرم باشه. وقت گشت و گذار رو ندارم. کمی به سمتم خم شد و گفت ناراحت که نیستی از دستم. واقعا برام مهم نبود. یعنی فکرم اونقدر درگیر موضوعات دیگه بود که حسام توش گم شده بود. واسه همین لبخندی زدم و گفتم نه، واقعا ناراحت نیستم. بعدم با اجازه‌ای گفتم و سوار ماشین شدم. به محض سوار شدن خاله صدیقه با اعتراض گفت ببین مادرت چی میگه هما؟ حرف از خونه سوا میزنه. تو که پیش من بودی و میدونی بهش بگو من کل روز تنهام. بچه‌ها که سرشون گرم زندگی خودشونه. آقای حسامم که سرش گرم کاره. تو اون خونه درندش خودمم و 2 تا خدمتکاری که نه هم زبونم هستن نه هم دردم. دلم خوش بود خواهرم میاد یکم از تنهایی در میام. اما خانم نرسیده حرف از خونه مجزا میزنه. لبخندی زدم و گفتم شما که دیگه باید خواهرتون رو بهتر از من بشناسید خاله. مامان وقتی یه حرفی میزنه محال نظرش عوض بشه. الانم نگران نباشید. یه خونه نزدیک خونه شما میگیریم. منم قول میدم فقط برای خواب بریم خونمون. چطوره؟ خاله با دلخوری غرغری کرد و تشری به حسام زد. اگه زن گرفته بودی الان من اینقدر تنها نبودم. حسام با تعجب گفت مامان الان زن گرفتن من چه ربطی به این ماجرا داشت؟ من زن بگیرم اگه زنم میاد ور دل تو میشینه. البته که نمیاد. اگر از اون افاده‌ایایی باشه که تو میخوای محال جواب سلام منم بده. اما اگر از قوم و ریشه خودم باشه البته که میاد پیش منو تنهام نمیذاره. معصب خیره شدم به خیابون. میدونستم ته این حرف کجا کشیده میشه. حسام که با اخطار اسم مادرش رو صدا زد، خاله هم ساکت شد و دیگه بحث و کش نداد. ساکا رو تو اتاق گذاشتم و لباس عوض کردم و رفتم طبقه پایین. هانیه نیم ساعتی بود رفته بود پیش خاله و سپرده بود منم برم. چون حسام خونه بود دلم نمیخواست برم پایین. خاله مدام نگاه‌های معنادار بهمون مینداخت و معصبم میکرد. نزدیک آشپزخونه که شدم صدای خاله توجهمو جلب کرد. دختر تو میخوای به کی بدی هانیه؟ کی بهتر از پسر من واسه هما؟ به خدا من هما رو عین دخترای خودم دوست دارم. حسامم جوونه، یاغیه، اما سر به راه میشه. هارت و پورت داره اما عین آقاش واسه زنش همه کار میکنه. من خودم با حسام حرف زدم. همچین بدشم نمیاد از هما. ماشاءالله اونقدر دخترت معقوله که مگه احمق باشه بچه من که ازش بگذره. مکسی کردم تا جواب هانیه رو بشنوم که هانیه با صدای آرومی گفت خودت شرایط منو میدونی آبجی. من امروز هستم فردا نمیدونم باشم یا نه. تموم نگرانیم بابت هماست. انقدر نگرانشم که خواب شب ندارم. اگر سر و سامون بگیره خیال منم راحت میشه. من در حق هما خیلی بد کردم. تو نوزادی رهاش کردم و رفتم پی زندگی خودم. نباید این کارو میکردم. نباید بچه‌مو تنها میذاشتم.
حتی به بهای نابودی زندگی عاشقونه‌ای که فکر می‌کردم با سلمان قراره بسازم. من خطا کردم که بچم رو دست مردی سپردم که حتی قبول نداشت این دختر خودشه. هما دختر بزرگ و عاقلیه. با توجه به شرایطی که توش بزرگ شده، خیلی عاقل‌تر از همسن و سالای خودشه. منم نمیخوام و نمیتونم مجبورش کنم به کاری که بهش میلی نداره. وگرنه تنها چیزی که از خدا میخوام ازدواج هماست. مخصوصا با پسر تو که میدونم همه جوره میتونم بهش اعتماد کنم و پاره تنم رو بهش بسپرم. خاله صدیقه با اصرار گفت نمیتونم و نمیخوام نمیشه. باید باهاش حرف بزنی هانیه. تو ازش بخوای هما نه نمیگه. به خدا این دو نفر خیلی به هم میان. دختر تو میتونه پسر منو سر به راه کنه. اینقدر خانوما قشنگ هست که حسام گرفتارش بشه. حسامم میتونه عین چشماش مراقب هما باشه. برای منم عین دخترمه. چی میخوایم از این بهتر؟ حسام خونه داره. نه نیازی به جهیزیه هست، نه درد سر دنبال خونه گشتن. مراسم هم اینجا میگیریم. چشم به هم بزنیم، نوه دارم میشیم. وقتی دیدم حرفاش داره به جاهای باریک کشیده میشه، گلوی صاف کردم و وارد آشپزخونه شدم. هانیه پشت میز نشسته بود و خاله داشت تدارک نهار رو میدید. دو خدمتکارش هم عین فرفره ظرفا رو میشستن و جمع و جور میکردن. خاله با دیدنم لبخندی به پهنای صورتش زد. الهی قربونت برم. همین الان ذکر خیرت بود. داشتم به مادرت میگفتم هما عین دخترمه. آرزومه بشه عروسم. با خجالت از سرمو پایین انداختم. علاقه‌ای به حساب نداشتم. اما روم نمیشد تو چشم خاله نگاه کنم و مستقیم این حرفو بزنم. خاله صدیقه که سکوت من رو به پای رضایتم گذاشته بود، سری گفت ببین هانیه، دخترتم بیمیل نیست. به خدا از حسام من بهتر واسه دخترت گیر نمیاد. از هما جانم من بهتر واسه تک پسر من نیست. بعدم با قصه ادامه داد نمیدونی چقدر قصه این پسر رو میخوره. با هما که ازدواج کنه سر به راه میشه. سرش گرم زندگیش میشه. یکم هم بیشتر به ما سر میزنه. به خدا همیشه آرزون بود یه زن از طایفه خودم براش بگیرم. منتها این جنگ لعنتی نذاش فامیلی واسه ما بمونه. اینو گفت و زد زیر گریه. چشم و ابروی براش اومدم و اشاره‌ای به هانیه کردم که دستش روی قلبش بود. خاله صدیقه سری از جا بلند شد و گفت ای لال بشم من که حواسم به تو نبود. ببخش آبجی. جای این که از غم و غصه دورت کنم دارم از گذشته و تلخیاش میگم. اون روز بعد از خوردن ناهار که در کمال تعجب حسامم حضور داشت و سر میز بود و مدامم به هانیه خوشخدمتی میکرد برای استراحت رفتیم طبقه بالا. هانیه روی تخت دراز کشید و گفت نظرت چیه هما جان؟ حسام پسر خوبی به نظر میاد. اما تو بهتر از من میشناسیش. میخوام احساست رو در موردش بدونم. مکسی کردم و گفتم راستش هیچ حسی بهش ندارم مامان. یعنی نه دوستش دارم نه ازش بدم میاد. ضمن اینکه حسام دوست دختر داره. غلط نکنم دختره باهاش تو خونش زندگی میکنه. هانیه با تعجب نگام کرد و گفت از کجا میدونی؟ خب مشخصه دیگه مامان. مدتی که خاله اینا خونش بودم به شدت کلافه بود. بعدم خود خاله یکی دوبار از دهنش در رفت که این پسر خونه سوا گرفته تا تو روابطش آزاد باشه و از این حرفا دیگه. اینا رو همون مدتی که اینجا بودم شنیدم. هانیه دراز کشید و گفت پس بگم دیگه در مورد این ماجرا حرفی نزنه. هیچ دلم نمیخواد دخترمو به همچین کسی بدم. نفس راحتی کشیدم و مادرم رو تنها گذاشتم. میدونستم بدون رضایت من راضی به این وصلت نمیشه. اما بازم ته دلم میترسیدم بخواد مجبورم کنه به این کار. مدتی از حضورمون تو خونه خاله گذشته بود. هر بار اما هانیه تصمیم میگرفت خونه سبا بگیره، خاله جنجال به پا میکرد. میگو وقتی من تو این خونه بزرگ تنها، چه دلیلی داره شما برید خونه سبا بگیرید؟ اما چیزی که این مدت واسم عجیب بود رفتار صمیمانه حسام بود. بیشتر به مادرش سر میزد. مدام سر حرفو با من باز میکرد. به بهونه‌های مختلف سعی میکرد با هم کلام بشه. دور و بر هانیه میپلکید و به شدت مهربون شده بود. میدونست من از یه شیرینی خوشم میاد. با اینکه مغازش از خونه خاله دور بود، هر چند وقت یه بار اون شیرینی رو میخرید و با شوخی و خنده تقدیم من میکرد. اونقدر رفتارش نسبت به قبل تغییر کرده بود که واقعا برام شک برانگیز بود. اما خب حس میکردم دوستم داره. انگار حرفای مادرش و اصراراش روش تأثیر گذاشته بود و از این رو به اون رو شده بود. یادمه 20 روزی از اومدنمون گذشته بود که یه شب حسام زودتر از همیشه اومد خونه. هنوز غروب نشده بود که سرخوش وارد سالن شد و برگه‌ای رو جلوی مادرش گذاشت و با هیجان گفت از طریق اشتراک اون روزنامه‌ای که میگفتی به درد نمیخوره برنده یه بلیت شهر بازی شدم. خاله عینکش رو آورد پایین و نگاه چپ چپی از بالای عینک بهش انداخت و گفت
پسر ما رو باش. عقلت پاره سنگ برمی‌داره ها. شوهر دوستم برنده ی ماشین شده. یکی دیگه یخچال برنده شده. بعد پسر شیرین عقل من برنده ی بلیت شهر بازی شده. اینطور خوشحال و هیجان زده است. حسام بی خیال با خنده خودش رو روی مبل انداخت. اومدم ببرمتون شهر بازی بابا. ذوق نداریدا. یخچال و ماشین میخوام چیکار؟ هیجان شهر بازی مزه میده. مخصوصا اگر بابتش هیچ پولی ندی. خاله چشقوره‌ای رفت. عقل کل. من و خالت بیایم شهر بازی سوار چی بشیم؟ مگه بچه ایم؟ اگه میخوای بری با هما برو. سری گفتم نه من نمیتونم مامانمو تنها بذارم. هانی یه دست گذاشت روی دستم و با محبت گفت برو عزیز دلم. 20 روزه چشم از من بر نداشتی. بچه که نیستم جون دلم. خالت هم اینجاست. با هم میشینیم از خاطرات قدیم میگیم. دلم نمیخواست با حسام برم. اما اونقدر اصرار کردن که بالاخره کوتاه اومدم و لباس پوشیدم و همراهش شدم. تو مسیر حسام از هر دری حرف میزد. از کارای باشگاهش، از فکر گسترشش و از اینکه میخواد ماشینش رو عوض کنه و خونه بزرگتری بگیره. منم کم و بیش جوابای کوتاه بهش میدادم تا زیاد تو ذوقش نخوره. راستش این حسام با حسامی که روز اول دیده بودم زمین تا آسمون فرق داشت. این حسام حراف بود. شوخی میکرد. از کارش میگفت. از اتفاقات روزمره‌اش حرف میزد و میومد به پدر و مادرش مرتب سر میزد. خلاصه شخصیت جدیدی از خودش داشت نشون میداد که راستش منم این شخصیتشو بیشتر از قبلی دوست داشتم. اوایل بهش شک داشتم. اما وقتی دیدم روالش عوض شده دیگه شکی تو دلم نمونده بود. جلوی شهر بازی بزرگی از ماشین پیاده شدم. اولین بارم بود که میومدم شهر بازی. اونم همچین شهر بازی بزرگ و مجهزی. با انتخاب حسام از بازیای سبا شروع کردیم. حسام توی یکی از بازی‌ها خرس سفیدی برنده شد و با شوخی دادش به من و گفت این باشه اولین کادوی من به تو. با خنده خرس و بغل گرفتم و اشاره‌ای به ترن وحشت روبرون کردم و گفتم میای سوار اون بشیم؟ ابرویی بالا انداخت. هما خانم جیگر میخواد سوار اون ترن شدن و با طعنه گفتم خب اگه جیگرشو نداری میتونم تنها برم. حسام با خنده نزدیکم شد. بیا بریم. فقط آخرش اشکتو نبینم و تا زمانی که سوار ترن بشیم مدام سر به سرم میذاشت و سعی میکرد منصرفم کنه. در نهایت اما ردیف اول نشستیم و کمی بعد قطار شروع به حرکت کرد. حرکت اولش اونقدر آروم بود که مدام حسامو مسخره میکردم. اما توی لحظه چنان شتابی گرفت که فقط تونستم جیغی از ته دل بکشم و محکم بازوی حسام رو بگیرم. صدای خنده و کری خوندنای حسام رو میشنیدم. اما از ترس جرئت نداشتم ازش فاصله بگیرم. اونقدر سرعتش بالا بود که ناخودآگاه اش روی گونه‌هام نشسته بود و مدام تو دلم دعا می‌کردم زودتر از حرکت بایسته و پیاده شم. بعد از چند دقیقه که این سالی گذشت قطار از حرکت ایستاد. از دور گریه حقیق می‌کردم و همچنان بازوی حسام رو گرفته بودم. حسام که تازه متوجه حال بدم شده بود با نگرانی کمربندو باز کرد و به سمتم برگشت. هما گریه می‌کنی؟ نترس عزیزم. ببین تموم شد. الان اینجایی. تموم شد. با کمکش از قطار پیاده شدم. تو حال خودم نبودم. اونقدر حالم بد بود و تمام تنم میلرزید که توان راه رفتن نداشتم. پایین که رفتیم حسام منو نشوند روی نیمکت و سری رفت نوشیدنی خنک و شیرینی برام گرفت. و با نگرانی کنارم نشست و مجبورم کرد آبمیوه رو بخورم. گریه چرا هما جان؟ چیزی نبود که. ببین الان روی زمینی. به سختی جلوی گریه کردنمو گرفتم. خودم هم نمیدونستم چرا اشکم بند نمیاد. چند قلوب از نوشیدنی رو خوردم و گذاشتمش کنار. با دستمالی صورتمو پاک کردم و با صدای گرفته گفتم ببخشید. نمیدونم چرا اینقدر ترسیدم. باور کن من خیلی سخت اشکم در میاد. انگار این ترس و هیجان تلنگری شد تا بار غم اتفاقات تلخ گذشته رو زمین بذارم. حسام با محبت دستمو گرفت و گفت روزای سخت تموم شد. راستش من تازه از ماما شنیدم چه روزگار سختی رو پشت سر گذاشتی و بابت قوی بودنت بهت افتخار میکنم هما. کمتر دختری میتونه از این همه بلا و مصیبت رد بشه. لبخند تلخی زدم و تشکری کردم. حسام گلویی صاف کرد و گفت میتونم یه چیزی بهت بگم هما؟ سوالی نگاش کردم. انگار میخواست چیزی بگه اما نمیتونست. نگاهشو ازم گرفت و بعد از یه مکث طولانی گفت من از یکی خوشم اومده. یعنی اوایل ازش بدم میومد. اما کم کم که شناختمش، از گذشتش و زندگیش با خبر شدم، حس کردم این دختر میتونه شریک خوبی برای زندگی من باشه. راستش نمیگم توی یه نگاه عاشقش شدم. چون اصلا این حرفو قبول ندارم.
اما با گذشت زمان و شناخت پیدا کردن ازش خوشم اومده. الان دلم میخواد پا پیش بذارم و بهش بگم. منتها روم نمیشه. حدس میزدم منظورش خودم باشم، اما نمیخواستم مستقیم چیزی بگم. واسه همین خودمو به اون را زدم و گفتم خب اون دختر کیه؟ بگو اگر بتونم من میرم باهاش حرف میزنم. خیره شد تو چشمم و زمزمه کرد اون دختر خودتی. هیجان عجیبی کل وجودمو گرفت. نمیدونستم در جوابش چی باید بگم. راستش از این حسام جدید بعدم نمیومد. حسام شلوغ و شوخی که حسابی به قول خاله سر به راه شده بود. مکسی کردم و با صدایی که به سختی از گلوم خارج میشد گفتم راستش یعنی نمیدونم. من باید فکر کنم. دست گرمش رو روی دستم گذاشت و با محبت گفت میشه وقتی داری فکر میکنی خاطرات تلخ سفر قبلی رو فراموش کنی و به این حسام جدیدی که 20 روز شناختی فکر کنی. لب گزیدم و سری تکون دادم. نمیدونم چرا کل تنم از شدت هیجان عرق کرده بود. دلم میخواست زودتر برم خونه و با هانیه حرف بزنم. باید میفهمیدم علت تغییر رفتار حسام رو. شاید اونم از ثروتی که به نام من شده بود با خبر شده که یه دفعه از این رو به اون رو شده. به هر حال مارگزیده از ریسمون سیاه و سفید میترسه و منم نمیخواستم برای بار دوم شکست بخورم و بیگدار به آب بزنم. با اصرار من باقی بازی‌ها رو بیخیال شدیم و با خرس سفیدی که تو بغلم بود برگشتیم تو ماشین. حسام ماشین رو روشن کرد و گفت بازی رو بیخیال شدم، اما شامو نه. شام کجا بریم؟ چی دوست داری؟ کباب یا غذای عربی یا ساندویچ؟ به ساندویچ رضایت دادم و ازش خواستم غذا رو بگیره تو ماشین بخوری. گریه‌ای که کرده بودم باعث شده بود بینیم ورم کنه و چشم و صورتم قرمز بشه و نمیخواستم با اون قیافه برم تو رستوران غذا بخورم. حسام هم مخالفتی نکرد و کمی بعد با 2 تا برگر و سیب زمینی و نوشابه برگشت تو ماشین. غذا رو تو سکوت خوردیم و بعد به سمت خونه حرکت کردیم. تو راه حسام بالاخره سکوتو شکست و گفت هما، راستش میدونم که میدونی من دوست دختر داشتم. دروغم بهت نمیگم. آره داشتم. رابطم با یکیشونم خیلی صمیمی شده بود. اما خودمم میدونستم نمیتونم باهاشون زندگی کنم یا ازدواج کنم. واسه همین مدت زیادیه دیگه با هیچ کسی دوست نیستم. بعد از همون روزی که تو ماشین من و اون دختر رو دیدی رابطمون تموم شد. الان مدت هاست فکر و ذکرم فقط تویی. میخوام اینو بدونی که من شاید تو گذشتم آدمایی اومدن و رفتن، اما اگر به کسی تعهد داشته باشم اون تعهد از دل و جونه. میخوام اینو بدونی که اگر بهم جواب مثبت بدی تا ابد بهت وفادار میمونم و هیچ وقت اجازه نمیدم غمی به دلت بشینه. گفتم من باید در مورد این موضوع با مادرم حرف بزنم حسام. راستش تصمیم گیری واسه من سخته. تو این 20 روز تو آدم دیگه‌ای بودی. جوری که من حس میکنم اون حسام قبلی یکی دیگه بوده و تو یکی دیگه‌ای. واسه همین بهم حق بده کمی گیج باشم و نتونم به تنهایی تصمیم بگیرم. این جوابو که بهش دادم دیگه تا رسیدم به خونه حرفی نزد. جلوی در خونه که نگه داشت به سمتش برگشتم و گفتم تو نمیای تو؟ نه، میخوام یه مدت تنها باشی و فکر کنی. یه هفته دیگه واسه گرفتن جواب بیام خوبه؟ سری تکون دادم و باشه‌ای گفتم و بعد از خداحافظی آرومی از ماشین پیاده شدم و به سمت خونه رفتم. اون ساعت از شب معمولاً هانیه خواب بود، اما وقتی رفتم بالا و لامپ اتاقش رو روشن دیدم معطل نکردم و ضربه‌ای به در زدم و با شنیدن صداش وارد شدم. منو که دید لبخندی زد و گفت از نگرانی خوابم نبرد. بوسه‌ای به گونه‌اش زدم و گفتم بچه که نیستم مامان جان. بعدم با پسر خواهر عزیزت بودم. لبخند تلخی زد و گفت نگرانتم. دلم میخواد زودتر سر و سامون بگیری با یه آدم درست و حسابی که خیال منم راحت باشه بابت زندگیت. رو کردم به مادرم و گفتم مامان، خاله صدیقه چقدر از گذشته ما خبر داره؟ یعنی میدونه ثروت زیاد سلمان اول به شما و الان به من رسیده؟ هانیه سری گفت نه جونم، صدیقه سالهاست از ایران رفته. خانواده سلمان رو هم زیاد نمیشناخت. بعدها که من از زندگیم براش گفتم هیچ وقت نگفتم سلمان ثروتش رو به نام من زده. حتی نگفتم سلمان چه ثروتی رو از خانواده‌اش به ارث برده. فقط اوایل که اومده بودیم یه بار خواست بهم پول بده از سر دلسوزی. گفتم اونقدری دارم که لنگ نمونم. اصرار کرد قبول کنم. از درآمد بالای شوهرش گفت و خیالم راحت کرد که این پول برای اونا چیزی نیست. منم واسه خاطر اینکه خیالش رو راحت کنم بهش گفتم یه مغازه از سلمان بهم رسیده که از پول اجاره‌اش زندگیمو میچرخونم و مشکلی ندارم. با کنجکاوی گفتم
چرا حقیقتو بهش نگفتید مامان؟ یعنی فکر میکنید ممکنه واسه داراییتون نقشه بکشه؟ مامان با اطمینان گفت نه عزیزم، صدیقه همچین آدمی نیست. شوهرش هم اونقدر وضع مالی خوبی داره که نیازی به اموال ما نداره. موضوع اینه که من بعد از جریان رقیه و جمیل تصمیم گرفتم محتاط‌تر عمل کنم. حتی ایمان رو هم قسم دادم به زنش هم چیزی نگه. از ریز به ریز دارایی سلمان که الان به نام تو شده فقط من خبر دارم و ایمان و تو. اینجوری خیال خودم راحت تره. تا قبل از این ماجراهایی که واسط پیش بیاد از طریق رقیه هرگز به این مسائل فکر نکرده بودم. اما بعد از اون حواسمو حسابی جمع کردم. الانم درسته به صدیقه اعتماد دارم تو این مورد. اما صدیقه عادت بدی داره که هر حرفی رو هر جایی میزنه. به هر حال ممکنه حرفی از این ماجرا جایی بین اقوام شوهرش بزنه و حرف دهن به دهن بچرخه و به گوش آدم نااهلش برسه. حالا تو بگو ببینم این سوالا رو چرا میپرسی؟ با خجالت گفتم آخه حسام امشب که رفته بودیم شهر بازی حسام ازم خواستگاری کرد. هانیه مکسی کرد و گفت ولی تو گفتی حسام به درد زندگی مشترک نمیخوره. گفتی خودش دوست دختر داره. گفتم خب اون حسامی که قبلا میشناختم آره، اما این حسام جدید انگار یکی دیگه است مامان. رفتارش عوض شده، محبتش بیشتر شده. میگم یعنی بعدم نمیاد اگر یکم باهاش ارتباط بگیرم. شاید نظرم نسبت بهش عوض شد. راستش وقتی تغییر رفتارش رو دیدم با خودم گفتم حتما اونم چشم به این اموال داره. آخه حسامی قبلا میشناختم کم حرف بود، بهم بی‌محلی میکرد. حتی سر اینکه خاله بهش گفته بود و من ازدواج کنه گفت دور منو خط بکش و از این جور حرفا. اما تو این 20 روز انگار یکی دیگه است. نمیدونم مامان، پاکگیر شدم. تجربه‌ای که با جمیل داشتم باعث شده بدبین‌تر از سابق بشم و نتونم به این راحتی‌ها به کسی اعتماد کنم. واسه همین خواستم مطمئن شم که حسام از چیزی خبر داره یا نه. هانیه در حالی که حسابی به فکر فرو رفته بود گفت از این بابت خیالت راحت باشه. محال صدیق او خانواده‌اش چیزی بدونه. اما چیزی که هست برای منم سواله چرا رفتار حسام اینقدر باید تغییر کنه؟ بذار من با صدیق صحبت کنم. ببینم حرف حساب پسرش چیه. اما خودمونیم هما. اگر حسام واقعا سر به راه شده باشه و تو هم بهش علاقه داشته باشی من از خدام تو عروس خواهرم بشی. چون میدونم بعد از من هیچ کسی این صدیقه نمیتونه هوای تو رو داشته باشه. با بغض سر روی پاش گذاشتم و گفتم از نبودن حرف نزن مامان. میدونی که بعد از این همه سال دوری حق من نیست دوباره از دستت بدم. مشغول نوازش موهام شد و سکوت کرد. دلم میخواست ساعتها روی پاش بخوابم و عطر تنش رو به ریه‌هام بفرستم. دلم میخواست برای همیشه کنار خودم داشته باشمش. دلم میخواست قدرتش رو داشتم تا نذارم هیچ وقت از این دنیا بره و تنهام بذاره. فردای اون روز مامان بعد از صبحونه خوردن و رفتن شوهر خاله‌ام ماجرای خواستگاری حسام رو به خاله گفت. میخواستم تنهاشون بذارم اما مامان اشاره کرد بشینم. سرم رو گرم خوردن چایم کردم. مامان که بحث خواستگاری رو پیش کشید خاله با هیجان دستاشو به هم کوبید و گفت جان من راست میگی هانیه. پس این پسره چموش منم سر عقل اومده. وای خدا، یه مراسمی براشون بگیرم همه انگشت به دهن بمونن. بهترین مراسم، قشنگترین لباس و جواهرات. تمام دوستامونو دعوت میکنم. مامان با ملایمت همیشگیش گفت صدیقه جان، آبجی، میخوای بذاری منم حرف بزنم یا تا هموم زایمان هما هم میخوای بری؟ خاله که اینو شنید ذوقش بیشتر شد. الهی من قربون بچه‌شون بشم. به خدا رو چشمم جا دارن. اصلا باید بیان همینجا. مگه من طاقت دوری نوامو دارم؟ خندم گرفته بود از حرفای خاله. یه جوری حرف میزد انگار قرار بود 2 روز دیگه زایمان کنم. مامان با خنده گفت کوتابی آبجی، نه به داره نه به باره داری اسم بچه انتخاب میکنی؟ خاله به سختی جلوی هیجانش رو گرفت و گفت باشه، من ساکت میشم. شما بگید چی میخواستید بگید. مامان نیم نگاهی به من انداخت و گفت راستش هما کمی نگرانه. میخواد بدون علت تغییر رفتار ناگهانی حسام چیه. هما میگه حسام سفت و سخت مخالف این ازدواج بوده. چی شده که اینقدر نظرش عوض شده؟ خودت بهتر از من میدونی گذشته ی هما چی بوده. بهش حق بده بابت ترسش. میخواد علت تغییر رفتار حسام رو بدونه. منم میخوام بدونم. خاله کمی جدی شد و گفت خب من و آقاش باهاش حرف زدیم. حسام رو اینجوری نبین یاغی شده و رفته خونه سوا گرفته. به وقتش رو حرف من و آقاش حرف نمیزنه. به خدا بچم خیلی خوب و سر به راهه. اگرم شیطنتی کرده اقتضای سنش بوده.
بالاخره دوستا و محیطی که توش بزرگ شده روش تأثیر گذاشته. اونقدر هم سرد و گرم چشیده هست که وقتی میگه خواستگاری کرده یعنی به همه جوانبش فکر کرده و پا پیش گذاشته. مطمئن باش هما باهاش خوشبخت میشه. هانیه با تردید نگام کرد و گفت هما جان، حرفای خالتو شنیدی. نظر خودت چیه؟ واقعا نمیدونستم چی باید بگم. از طرف حسام گزینه خوبی بود. تیپ و قیافه خوبی داشت. شغل خوبی داشت. خانواده‌اش رو میدونستم کیه. با ازدواج میتونستم حمایت خاله رو هم داشته باشم که برام عین مادرم بود. از طرف دیگه اما میترسیدم حسامم عین جمیل با دوز و کلک جلو اومده باشه. میترسیدم عشقی که ازش دم میزنه یه عشق پوشالی دیگه باشه و دوباره تو دردسر بیفتم. واسه همین کمی سکوت کردم و فکر کردم. حسام بهم یه هفته مهلت داده تا فکر کنم. اگر اجازه بدید من کمی فکر کنم و بعد جوابمو بدم. خاله دست دور گردنم انداخت و محکم گونه‌مو بوسید. دنیا رو به پات میریزم اگر دست رد به سینه تک به سرم نزنی. فقط میخوام اینو بدونی که تو تحت هر شرایطی خواهرزاده منی. چه با حسام ازدواج کنی و چه نکنی، من همیشه کنارتم و هرگز تنهات نمیذارم. دلم نمیخواد فکر کنی اگر محبتی نسبت بهت داشتم به خاطر به دست آوردن دل تو رضایتت به ازدواج با حسام بوده. من از روز اولی که دیدمت انگار هانیه رو دیدم. خدا میدونه عین اون برام عزیزی. لبخندی زدم و ازش تشکر کردم. میدونستم دروغ نمیگه. محبتش واقعا خالصانه و مادرانه بود. یه هفته‌ای که قرار بود فکر کنم شاید سخت‌ترین روزای زندگیم بود. سبک سنگین کردن این ماجرا و تصمیم گرفتم واقعا برام سخت بود. ترس این که دوباره شکست بخورم و این بار از عزیزترین آدمای زندگیم نارو بخورم لحظه‌ای منو آروم نمیذاشت. میترسیدم تو این ماجرا علاوه بر این که از لحاظ احساسی ضربه بخورم، حمایت خاله و همسرش رو هم از دست بدم و هانیه رو از آخرین عضو خانواده‌اش دور کنم. بعد از یه هفته بالاخره سر و کله حسام پیدا شد. با موهایی که کمی کوتاه‌تر شده بود و کت و شلوار اسپورت مردونه قشنگی که هیکل ورزشکاریشو بیشتر از قبل نشون میداد. با دیدنش یه جورایی حس خوبی داشتم. انگار یه حس جدید داشت درونم شکل می‌گرفت که نه شبیه به حسی بود که از سر نیاز به جمیل داشتم، نه شبیه به حسی بود که از سر بیکسی و تنهایی به ایمان داشتم. این حس جدید و نو بود. حسی که فقط و فقط از اعماق قلبم میومد. دیگه نه تنها و بیکس بودم که بخوام به کسی پناه ببرم، نه کمبود محبت داشتم که با دیدن گوش چشمی دل ببازم. این همای جدید داشت با عقل و منطق و احساس جدیدش تصمیم می‌گرفت. جوابم مشخص بود. شاید اینو خاله و مامان هم از سکوتم فهمیده بودن. چون شنیده بودم ریز ریز داشتن در مورد مراسم صحبت می‌کردن. خاله اصرار داشت عقد و عروسی رو یه جا بگیریم و مامان می‌خواست بعد از مراسم ما یه واحد کوچیک اجاره کنه و خونش رو سوا کنه. و خاله هرچند مخالف بود اما زیاد باهاش بحث نمی‌کرد. حتی جلوتر از این که من جوابم رو بدم، خاله پارچه گرفته بود و مامانو مجبور کرده بود موهاشو کوتاه کنه و سیاهش رو از تنش در بیاره. میگفت اون خدا بیامرز دل شادی تو رو می‌خواست. نه دیدن غم و غصه‌تو. الانم که دستش از دنیا کوتاهه، از دیدن غصه و ناراحتی تو عذاب میکشه. مامان هم هرچند هنوز قلباً عزادار بود، اما نمیخواست من و خاله رو ناراحت کنه. واسه همین راضی شد لباس مشکیشو با یه پیراهن آبی رنگ عوض کنه و موهای بلند و پریشونی که حتی حوصله رسیدگی بهش رو نداشت کوتاه کنه. حسام که با دست گل و کت و شلوار اومد، خاله انگار نه انگار مادر حسامه. اومده بود سمت ما و عین یه خاله واقعی حسامو سینجین میکرد. از کار و درآمدش تا ماشین و خونش رو ازش سوال کرد. حسام با گیجی دستی به موهاش کشید و گفت مامان جان، یه جوری سوال میپرسی انگار من غریبم. تو که از زیر و بم زندگی من خبر داری. مادرمی. خاله اخ میکرد و با تشر گفت ساکت. اینجا من مادر تو نیستم. خاله هما. به جای بلبل زبونی جواب منو بده. سوالاتی که من ازت میپرسم و باید خالت ازت میپرسید. اما خودم میپرسم تا خیال خالت راحت شه. حسام که انگار حساب کار دستش اومده بود کمی خودشو جمع و جور کرد و گفت خب من همونطور که میدونید صاحب 40% از باشگاهی هستم که توش کار میکنم. مدیر باشگاهم و یه ماشین دارم که با درآمد خودم و کمک آقام خریدم. خونه‌ای که توش ساکن هستم هم اجاره‌ایه. اما با پس‌اندازی که دارم میخوام هم خونه و هم ماشینم رو عوض کنم. برای راحتی هما جان یه واحد تو همین محله اجاره میکنم. اگر هما موافق باشه ماشین رو هم با مشورت هم دیگه انتخاب میکنی. حتی اگر بخواد میتونم این ماشین رو براش نگه دارم و خودم یه ماشین دیگه بگیرم. راستش من خیلی سال مستقل شدم.
از 20 سالگی کار کردم و در حدی دارم که بتونم هزینه‌های زندگی رو تامین کنم. برای آسایش هما جان هم هر کاری لازم بدونید انجام میدم. مامان که روش نمیشد چیزی بگه و خاله که انگار فهمیده بود ابرویی بالا انداخت و گفت در مورد مهریه چی؟ چقدر سکه مد نظرته؟ حسام دستپاچه شد. نمیدونم والا، هرچی شما صلاح بدونید. خاله نگاهی به من انداخت و گفت مهریه دخترام هر کدوم 114 تا سکه بوده. وقتی گفتم هماین دخترمه پس نمیخوام مهریش کمتر از دخترای خودم باشه. اگر موافق باشید مهریش 114 تا سکه باشه با یه آپارتمان که آقای حسام قصد داشت بعد از ازدواج به نام حسام بزنه که الان به نام عروس قشنگم میزنه. به 3 تا دخترام موقع ازدواج هزینه یه آپارتمان رو هدیه داده. مامان که انگار حرفای خاله حسابی به مزاقش خوش اومده بود گفت البته مهم خوشبختی و دل خوشه. پول و سکه و مهریه و این چیزا تضمین خوشبختی هیچ کس نبوده و نیست. اما خودتون میدونید هما تنها دختر منه و جز منم کسی رو نداره. واسه همین من باید بابت آینده‌اش خیالم راحت باشه. من با میزان مهریه مشکلی ندارم. باقی موارد به خود هما بستگی داره. خاله با هیجان گفت خب بذارید یکم هم نقش مادر دومادو بازی کنم. اگر موافق باشید بچه‌ها برن با هم یکم حرف بزنن. به هر حال حرف یوم زندگیه. باید همه جوانبش رو در نظر بگیریم. با موافقت مامان پشت سر حسام به سمت حیاط رفتم. حسام اشاره‌ای کرد تا روی تاب حیاط بشینم و خودش با فاصله ازم لبه استخر حیاط نشست و گفت عجب مادری دارم منو. به خدا یه جوری جدی برخورد کرد عرق سرد نشست رو تنم. انگار نه انگار اومدم خونه بابام خواستگاری. لبخندی زدم و گفتم من میتونم یه سوال بپرسم؟ البته اومدیم اینجا سوالاتو بپرسیم. مکسی کردم و گفتم میخوام بدونم چی شد که یه دفعه انقدر نظرت نسبت به من عوض شد؟ توی من چی دیدی که اون حس نفرت تبدیل به عشق شد؟ حسام از جا بلند شد. اومد پشت تاب ایستاد و همونطور که آروم تاب و هل میداد گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.